بچه‌های دهم برای شناسایی اسم، درسته، یا علامت گذاری اسم، قبل از اسم این حرفا میاد تو جمله، میگن اسم مشخص کن. نامبر 1 قبل اسم چی میاد؟ A and the number. نامبر منظورم چیه؟ منظورم اعداده. 1 2 3 4 5 6 7. اوکی، اینا قبل از اسم میان. مثلا a hunter, a leopard, an elephant. برای د چی؟ the child, the boy, the women. برای نامبر مثلا 3 chairs. اوکی. نامبر 2 اسم دیگه کجا میاد؟ بعد از دیس و دت، یعنی قبل اسم اینا میاده. دیس یعنی این، دت یعنی آن. این برای اشاره به دوره. بعد برای چیاست دیس و دت؟ برای اسمای مفرده. مثلا میگیم that book, this book. اون کتاب، این کتاب. بعد از این چی میاد؟ اسم میاد. نامبر 3 these, those. دیز یعنی اینها، دوز یعنی آنها. در واقع دیز و دوز جمع دیس و دته. درست شد؟ بعد از اینا هم اسم میاد و اسم به صورت جمع میاد. میگیم these books, those books. این کتاب ها، آن کتاب ها. نامبر 4 بعد از صفات ملکی my, your, his, her, its, their, our چی میاد؟ اسم میاد. اینو تدریس کردم بهتون تو ویدیو، تو شورت هم بهتون گفتم که بعد صفات ملکی حتما باید اسم بیاد. هیچ موقع تنهایی نمیتونن بیان. مثلا my book, your car, his book, her pencil case, their home, our teacher, its village. اوکی. نامبر 5 صفات ملکی. بعد صفات ملکی هم اسم میاد. many, any, a few. اوکی. حالا شما بچهای دهم برای 11 میخونن که اسمای قابل شمارش و غیر قابل شمارش، که این صفت‌های کمی رو دسته‌بندی میکنه. بعد این صفت‌های کمی حتما ما اسم استفاده میکنیم. باید اسم بیاریم. many books, any books, a few books. اوکی. بعد از اینا حتما باید چی بیاد؟ اسم بیاد. مثلا many cows, a few animals, any coffee. میبینین؟ نامبر 6 بعد از حروف اضافه on, off, in, from, by, about, with, at. آن روی، of حرف اضافه است، in در، from از، برای، by به وسیله، about درباره، with با، at در. اوکی. مثلا we live on earth. میبینین؟ we live، می نویسم جمله شو، we live on earth. میبینین؟ earth اسمه، قبلش چی اومده؟ حرف اضافی آن اومده. این یه مثالش. نامبر 7 بعد از صفات، بعد از صفت، مثلا میگیم حیوانات وحشی wild animals. wild animals. میبینید این wild صفت، animals چیه؟ اسمه. یا مثلا last year. year الان چیه؟ اسمه، نونمونه. last چیه؟ صفتمونه، میشه گذشته، سال گذشته. خب شماره آخر the last one number 8 قبل و بعد از آپاستروف اسم مالکیت. درسته؟ باید مثلا میگیم که چی؟ میگیم کتاب علی. مثال میزنیم کتاب علی، میشه علیز بوک. درسته؟ این بوک که خودش نونه، اسم علی هم چیه؟ نونه. میبینی این آپوستروفسه، هم بعدش هم قبلش اسم اومده. اینا جایگاه اسم بودن در انگلیسی.